این داستان ترسناک زمان اتفاق افتاد در بین اقیانوس بزرگ اطلس یک کشتی تجاری بریتانیایی عبور میکرد. کاپیتان این کشتی متوجه شد که یک کشتی دیگر نیز در اینجا است که نه حرکت میکند و نه هم جواب علامت آنها را میداد. زمانی که نزدیک این کشتی رفتند دریافتند که این کشتی در این اقیانوس بزرگ تنها با موجهای دریا ایستاده است. جای حیرت این بود که تمام غذا، لوازم و کارگوی خدمه داخل کشتی صحیح و سالم موجود بود. چیزی که در آنجا وجود نداشت فقط خدمه کشتی بود که بدون کدام دلیل و نشانه از اینجا غایب شده بودند. این است داستان مری سلست که تقریبا به مدت 150 سال همه تاریخ شناسان را پریشان ساخته است. رازی که بدون دریای بزرگ هیچ کس تا حال نمیدانست. یک بار دیگر خوش آمدید به کانال باورکو. این کشتی را برای اولین بار در سال 1861 در کانادا ساختند و نامش را آمازون گذاشتند. در شروع کار خود شکار چندین حادثه خرد شده بود. همین دلیل است که این کشتی به خاطر حادثاتش خیلی مشهور است، اما تا حال هیچ حادثه بزرگ را مقابل نشده بود. این کشتی دست به دست انتقال یافت، اما زمانی که مالک آن کاپیتان بنجامین بریکس شد، نام این کشتی را مری سلست گذاشت. روز 7 نوامبر 1872 یک روز خیلی قشنگ در نیویورک بود. مری سلست کنار ساحل ایستاده بود و در آن سامان و لوازم بار می‌کردند. در این کشتی 700 بشکه ایتانول را بار کردند که این الکل برای نوشیدن نه بلکه برای صنعت از آن استفاده می‌شود. این مواد را باید از طریق اقیانوس اطلس از نیویورک به شهر جنوا ایتالیا انتقال می‌داد. در این کشتی 10 نفر سوار بودند که در آن کاپیتان کشتی بنجامین سپونر بریکس، خانمش و طفل 2 ساله‌شان به همراه 7 نفر خدمه کشتی سوار بودند. در ابتدای سفر کشتی بدون هیچ کدام مشکل و عارضه به سفر پرداخت. این سفر حدود 7500 کیلومتر طول داشت که در آن زمان روزها نه بلکه هفته ها را در بر می گرفت. به یادتان باشد که در آن زمان GPS یا هم سیستم های دریایی پیشرفته نیز موجود نبود که بتوان با کاپیتان تماس گرفت. از سفر مری سلست از نیویورک 3 هفته گذشته بود و تا چند هفته آینده آمادگی پذیرایی کشتی در جنوا گرفته می شد، اما تا این قدر وقت هیچ خبری از مری سلست نبود، تا این حد که کشتی های بعد از مری سلست به ژنوا رسیدند، اما مری سلست تا هنوز نرسیده بود. پریشانی زیاد شده می رفت که چرا بعد از چندین هفته مری سلست تا هنوز نرسیده است. 10 روز بعد از مری سلست یک کشتی بریتانیایی دیگر نیز از نیویورک حرکت کرد که مقصد آن جبرالتار بود. این کشتی دیگراتیا نام داشت که یک کشتی تجاری بریتانیایی بود. این کشتی بعد از چندین هفته به تاریخ 4 دسامبر 1872 نزدیک جزیره آزور رسیده بود. این قسمت اقیانوس اطلس است که بجز آسمان آبی و دریای بزرگ هیچ چیز دیگر معلوم نمی شود. کاپیتان کشتی در اقیانوس کم دور یک کشتی دیگر را دید. او متوجه شد که این کشتی حرکت نمی کند بلکه در یک جای آرام ایستاده است. در این قسمت اقیانوس چنین منظره را کاپیتان دید باور نکرد و چندین بار کوشش ارسال سیگنال به طرف کشتی استفاده کرد، اما کاپیتان زمانی که هیچ جواب از طرف کشتی دریافت نکرد دستور نزدیک شدن به کشتی مقابل را داد. زمانی که نزدیک این کشتی رسیدند کاپیتان دریافت که این کشتی دوستش مری سلست است که تقریبا 1 ماه پیش از نیویورک حرکت کرده بود. مری سلست 800 کیلومتر دور از جبرالتار در بین اقیانوس اطلس تک و تنها ایستاده بود. کاپیتان کشتی به خدمه دستور داد تا به داخل مری سلست بروند. زمانی که خدمه به داخل رفتند دیدند در کشتی هیچ موجود زنده نیست. این کشتی 1 ماه پیش با 10 نفر حرکت کرده بود، اما حال این افراد در بین این اقیانوس بزرگ کجا شدند؟ همین سوال کاپیتان دیگریتیا را نیز به تشویش انداخته بود. در ابتدا فکر کردند که حتما کدام حادثه رخ داده است، اما زمانی که کشتی را بررسی کردند همه چیز در جای خود صحیح و سالم بود. لوازم کاپیتان و فامیلش و حتی لباسهای خدمه کشتی نیز دست نخورده بودند، تا این حد که تمام وکالاهایی را که باید به ژنوا انتقال میدادند صحیح و سالم در جای خود هستند. تمام مواد خوراکی خدمه هم در گودام و هم در آشپزخانه کشتی مکمل موجود بود. بعد از کم بررسی از اتاق کاپیتان کشتی یک دفترچه ثبت به دست آمد. این دفترچه را کاپیتان‌های کشتی نزد خود نگه می‌داشتند و در آن تمام مشکلات تکنیکی و عوارض کشتی را در سفر می‌نوشتند. در این دفترچه آخرین نوشته را کاپیتان کشتی تاریخ 25 نوامبر 8 صبح انجام داده بود که 10 روز قبل از پیدا شدن کشتی در این حالت بود. این بدین معنا است
که با مدت 10 روز این کشتی همین قسم در این اقیانوس بزرگ ایستاده است. کاپیتان دیگریتیا همین این ماجرا را دیده می رفت اما هیچ چیز برداشت کرده نمی توانست. زمانی که نظرش به بخش کشتی های نجات افتاد متوجه شد که هیچ کشتی نجات در آنجا نیست. این بدین معنی است که حتما کدام حادثه در کشتی رخ داده است که تمام افراد کشتی فرار کردند. از اتاق کاپیتان لوازم خودنمایی نیز گم بود، اما جالب این که در زیر تخت خواب کاپیتان یک شمشیر سربسته دریافتند که باز نشده بود، که بدین معنی است بالای کشتی هیچ حمله صورت نگرفته است. در غیر آن از این شمشیر استفاده میکرد. با شمول دفترچه ثبت تمام اوراق دیگر نیز در آنجا موجود بود. یک چیز دیگر را متوجه شدند که در داخل کشتی در هر کنج آب موجود بود، اما این قدر آب کم نمیتواند به این کشتی بزرگ ضرر برساند. طبق قوانین نجات بین الملل اگر هر کسی کشتی را نجات بدهد مطابق اموال داخل کشتی برایش انعام داده خواهد شد. کاپیتان کشتی از این قانون استفاده کرده مری سلست را به همراه خود به جبرالتار برد. در آنجا مقامات کشتی را تا زمان همراه خود نگه داشتند تا وقتی که محکمه فیصله نهایی را کرد. محکمه بر روش‌های خود قضیه را بررسی کرد، اما بعد از چندین جلسه هیچ سرنخ به دست نیامد. زمانی که محکمه نتوانست قضیه را حل کند مردم آوازهای مختلف را پخش کردند. بعضی می گفتند که موجودات فضایی تمام خدمه را با خود برده است. عده دیگر می گفتند کدام جانور دریایی همه خدمه را خورده است. در پهلوی همه این گپ ها یک چیز واضح بود و آن این که از زمان ساخت این کشتی تا حال این کشتی حادثه سر حادثه دیده رفته است. یک بار با یک کشتی دیگر یک تصادف معمولی کرد اما کشتی مقابل غرق شد و زمانی که مری سلست را به بندر برای ترمیم آوردند در بندر خود به خود آتش سوزی رخ داد. حتی یک بار این که کاپیتان قبلی این کشتی قبل از سفر بیمار شد تا این حد که مرد. همه این موارد را دیده به این باور شدند که مری سلست توسط کدام ارواح یا جن تسخیر شده است که به همین ترتیب این حادثه رخ داده است که لقب کشتی ارواح را بالایش گذاشتند. اما در اصل آن روز چی اتفاق افتاده بود بعضی تئوری ها هست که یک به یک تعریف میکنیم. اولین تئوری درباره خیانت است. عده به این نظر هستند که کاپیتان دیگریتیا صرف به خاطر انعام نجات کشتی تمام خدمه این کشتی را کشته است. اما اگر این قسم می بود باید در یک جای این کشتی نشانی خون می بود، یا همین که تمام ثبوت ها را نیز از بین برده است، و یا همین که این تئوری غلط است. دومین تئوری خیلی دلچسپ است. زمانی که این کشتی حرکت کرد 1700 بشکه شراب در آن موجود بود، اما زمانی که کشتی به مقامات تحویل داده شد 9 بشکه از این شراب گم شده بود. به این معنی که شاید در کشتی انفجار کرده باشد و خدمه کشتی برای نجات جان خود با قایق نجات فرار کرده باشند، اما در جایی که این بشکه ها موجود بود هیچ اثر از انفجار و یا آتش سوزی دیده نمیشد. سومین تئوری میگوید که شاید کشتی درگیر طوفان‌های بحری شده باشد و در داخل آن آب رخنه کرده باشد که کاپیتان کشتی این را دیده همگی را سوار قایق نجات کرده و فرار کرده باشد و این کشتی کوچک با طوفان‌های بحری مقابله کرده نتوانسته و همگی را غرق کرده است. این تئوری تا یک حد درست به نظر می رسید، اما باز هم این فقط یک تئوری بود. تئوری های زیاد ارائه شد اما هیچ یک از این تئوری ها با خود یک ثبوت موثق نداشته است. بعد از گذشت 150 سال تا حال این معما حل نشده باقی مانده است. بالای مری سلست چه اتفاق افتاده باشد، تمام افراد داخل کشتی چی شده باشند، همه این رازها به همراه کاپیتان بنجامین بریکس یک جا گم شده است. امیدوار هستم این ویدیو را هم مثل ویدیوهای دیگر لایک و کامنت کنید. اگر تا حال چینل ما را سابسکرایب نکردید لطف نموده سابسکرایب کنید تا ویدیوهای دیگر. خدا نگهدار.